علیکم برادران و خواهران عالی قدر. بسیار سوالات شد که ما ویزی ویلک بریتانیا رو دسترس نمودیم، چگونه راههای آسان و ارزانش به ویلک بریتانیا سفر کنیم میگفتید. بسیار خوب دوستان، راههای ارزانش، راههای آسانش بسیار بسیار وجود دارند. یعنی شما می توانید از پلی مارکت اسکچات کنید پروگرام، یعنی پروگرام اویا بلیت. اونجا بسیار هر خیلی اویا بلیت ها هستند، ارزان قیمت های. اسکچات کنید بینید همه وقت نرخش رو پست و بلند شده می استد. برای همین شما نگاه کنید اونجا الکترون بلیت خریداری میکنید. الکترون بلیت البته طریق کارت می شود، با کارت پرداخت میکنید. از کجایی که شما قرار دارید، یعنی در تاجیکستان باشید، تاجیکستان ولی بریتانیا پرواز کردن می توانید. دویم راهش بچه‌ای که در روسیه بودن بسیار سوال کردن که ما از روسیه ویزا دسترس نمودیم، چگونه به بریتانیا سفر کنیم. از مسکو باشید اگر الکترونی بلیط خریداری میکنید، مسکو استانبول، استانبول لندن. برای آنکه از لندن هر روز تا 8 ریس تا 10 ریس پرواز میکند به لندن. برای همو اگر زیاد نباشد 8 تا 10 ریس هست. هر خیلی ایرپورتش رفته میبیاد. برای همو شما فکر کنید، آپشی گروپ همگی فکر کنید کدومش برای شما آسان است، کدومش برای شما ارزان میغلطد، خریداری کنید. اگر که یگان نافهمایی شود حتما در کامنتاری نویسید، من به شما جواب میگویم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.